فقط نیم ساعت با من باش تا با هم سر از جایی در بیاریم که تقریبا همه کسانی که به این نقطه سفر کردن میگن 100% ارزش رفتن و دیدنش رو داشته و داره. این کشور کاملا متفاوت از کوچکترین کشورهای دنیاست و یک شاهکار کوچولو کنار دریای مدیترانه است. البته با رعایت اصل لوکس بودن، تاریخ شاهنشاهی و مسابقات معروف گرند پری در دنیا. در واقع در این نقطه کره زمین انگاری ثروت و زیبایی طبیعت میخوام بگم به هم گره خوردن، اما واقعا کمه براش به هم تابیدن. اما چرا؟ اینجا کجاست که تا این حد معروفه؟ بچه ها اینجا در واقع جنوبی ترین نقطه فرانسه است، هم مرز با ایتالیا و هم مرز با فرانسه قطعا. اما حواست باشه با اینکه هیچ ربطی به سوئیس نداره، آنتن موبایلت سرور سوئیس رو میگیره. حالا چرا من هم نمیدونم. و بدون اگر حتی سیم کارت گوشیت برای کل اروپا فعال باشه، اینجا زون سوئیس محسوب میشه و هزینه‌اش اکستراست. در هر حال اینجا بهشت ثروتمندانه و حتی برای ثروتمندان دنیا اومدن و دیدن و تجربه این شهر خاطرات و کلاس خاص خودش رو داره. از ستاره های هالیوود تا سیاستمداران و ثروتمندان مستقل اینجا براشون یه وایب و تجربه متفاوته. پس شما هم با من باشین تا بریم و ببینیم و کشف کنیم و لذت ببریم. درود رفقا، من شاکو هستم و خوش اومدیم به کانال گلوری تریپس. امروز قراره که با هم کشوری رو ببینیم که قیمت 1 متر آپارتمان برای خریدش از متری 100,000 یورو، یعنی با نرخ امروز ایران میشه متری 1 میلیارد، نه کاش 1 میلیارد بود، 10 میلیارد تومان تازه شروع میشه. و البته در کنار این ویلاها و آپارتمان‌های لاکچری یات‌های میلیون دلاری رو داریم که قیمت خریدش گاهن تا 800 میلیون یورو هم بالا میره. البته ناگفته نمونه، میتونین نخرین، یه هفته اجاره کنین 1 میلیون یورو، یعنی قیمت خرید 2 تا خونه نرمال تو کشور هلند. اینجا در واقع تقاطع فیلم های جیمز باند، هالیوود، آلفرد هیچکاک با خاندان سلطنتیه. جایی که ستاره هالیوود میشه پرنسس کاخ سلطنتی موناکو. با من همراه باشین که قرار این جاده ها و این وایب این کشور رو یه جوری بهتون نشون بدم که تصور کنین که سوار یه لنج روور کروکین و خودتون مسلط به جاده دارین همه جا رو نگاه میکنین و لذت میبرین. و اگر که داری فقط برنامه رو گوش میدی، قرار برات کلی اتفاقات جالب رو از فرمول 1 تا خاندان سلطنتی تا هالیوود، از کشور کوچولو و پولدار موناکو تعریف کنم. میدونستی عرض و طول این کشور انقدر کوچیکه که مساحتش فقط 2 کیلومتر مربعه و شرق و غرب این کشور رو میتونی با 56 دقیقه پیاده روی طی کنی. شاید باور نکنی که کشور پولدارها ارتش نداره، فرودگاه نداره، زندان هم نداره، مثل مالیات که نداره. پس با من بمون که برات بگم که چی شد این کشور یکی از کشورهای ثروتمند دنیا شد و لایف استایل مردم تو این کشور چجوریه و چرا معروف ترین کازینوی دنیا با قوانین خاص و عجیب غریبش توی موناکوه. قوانین جالب و عجیب غریبی که توی این کشور هستش و برات بگم از مسابقات فرمول 1 متفاوت اینجا. اگر از این سبک ویدیو خوشت میاد منو سابسکرایب کن که هفته های بعد ویدیوهامون متفاوت‌تر و باحال‌تره. و اگر از این برنامه خوشت اومد و این برنامه رو داری میبینی منو لایک کن، چون یه لایک کوچولو و چند ثانیه‌ای هست و کلی انرژی به من میده و منو تشویق میکنه که به همین شکل ادامه بدم.
در ضمن نظرت رو هم خیلی خوشحال میشم اگر برام کامنت کنی، اینکه بدونم چی دوست داری، چی دوست نداری و اینکه دوست داری کجا رو اینجوری ببینی. پس با من همراه باشین تا از قبل ترش براتون بگم. یعنی چی از قبل تر؟ یعنی از زمانی که از هلند راه افتادیم به سمت موناکو با 12-13 ساعت رانندگی. بزن بریم توی این ویدیو با من موناکو رو تجربه کن، جوری که انگاری خودت یک بار اینجا بودی. بگی؟ پول چی؟ 49 یورو. آقا چه خبره 49 یورو عوارضی تیکه جاده؟ واقعا خیلی کوتاه بود، خیلی هم تعداد عوارضیاش زیاده. اینجا این پمپ بنزین ها و مجتمع هایی هستش که بین راه لیون به پاریسه. اینم فضای بیرونش. بریم ببینیم چی داره. خیلی باحاله، مثل پمپ بنزین درستش کرده. و اما قسمت خوشمزدش اینجاست. قیمت ها به نسبت بقیه جاهای مقداری بالاتره. مثلا این قیمتش 13.95 میشه، میتونیم نصفشو بگیریم 8 اون بربری خودمون هم. از این دستگاه هم که میتونیم کافی بگیریم، انتخاب میکنیم. خب کوکی که نمیخوای؟ Atatürk'e چه نظری؟ شکونه ازش هزینه بخوایم؟ چرا؟ شکو اشتباه کردی اینو نگرفتی؟ خیلی اشتباه کردی؟ خیلی اشتباه کردی نگرفتیش رو. این ساندویچ نون پنیر کالباس با کمی مغز پسته که کنارش فقط رد شده در مسیر پاریس به سمت موناکو، هولوش 13 یورو، درسته؟ 14 یورو فقط همین. پنیر کالباس مغز پسته‌ای که کنارش رد شده. خب بالاخره رسیدیم موناکو و این ویو کل کشور موناکو رو ببینیم و بریم سمت هتل و شروع ماجراجو. منتظر موندیم تا چکین بشیم و یه دوش و این ویو منحصر به فرد.
بچه ها اینم دریاچه موناکو که مساحت کل موناکو اندازه 2 تا پارک ملت تهرانه، اما انقدر پول اینجاست که همه چی بوی لوکس بودن میده. حالا بمونین که یه ویو متفاوت و جالب رو بهتون نشون بدم و آماده بشم برای گشت و گذار توی شب‌های موناکو و کازینوی معروف مونت کارلو. به نظر من جاده های موناکو اصلا شبیه جاده نیستن، بیشتر شبیه پیست فرمول وان، باریک و پیش در پیش. هیچ جایی هم نمیشه سبقت گرفت، نمیشه دور زد. اما عجیب ترین قسمتش اینه که همین خیابون های باریک هر ساله تبدیل میشن به معروف ترین پیست فرمول وان دنیا. بعدم ماشینا میان اینجا و با 300 کیلومتر بر ساعت توی همین پیچا میپیچن. ولی خب پارسال یه لامبورگینی تصادف کرد با 2 تا فراری و یه بنتلی رو هم به فنا داد. حواست نباشه ممکنه این اتفاق هم پیش بیاد. ماشین رو پارک کردیم و داریم این خیابون سربالایی رو میریم به سمت بالا تا برسیم به کازینوی معروف دنیا مونت کارلو. یکم قدم بزنیم تو اون محوطه که شاید بیشتر از 1 قرن پولدارا رو وسوسه کرده و در نهایت واسه یه بارم که شده اونا رو کشونده اینجا. در ضمن خیابونا رو ببینیم بچه‌ها، واقعا تمیزه. حالا چرا؟ چون هر روز صبح زود کف کل کشور شسته میشه. خیلی جالبه نه؟ خب واسه همینم اینجوری برق میزنه. حالا تا دارین شماها این تصاویر رو فضا و وایب شب جلوی کازینوی مونت کارلو رو میبینین، من براتون تعریف کنم که چطور شد که موناکو شد موناکو. تا قرن 19 اینجا یه منطقه خیلی فقیر بود. خانواده سلطنتی یعنی خانواده گریماندی سال 1860 تصمیم میگیرن که اینجا یه کازینو بزنن و اسمشو گذاشتن مونت کارلو. قبل اینکه موناکو رو بهتون بگم، چون رسیدیم به این حوضچه، بذارین این قضیه این حوضچه رو بگم. نگاه کنین جلوی کازینوی مونت کارلو این حوضچه‌ای که هست، میان اینجا سکه میندازن. البته نه واسه فقرا، واسه شانس. چون موناکو یعنی قمار و لاکچری بازی، میگن اگه اینجا سکه بندازی هم پولت برمیگرده، هم دوباره برمیگردی موناکو، هم میتونی آرزوی خوب بکنی. خیلی هاشون هم که خیلی از پولداران وقتی میخوان برن توی کازینو و بازی کنن، قبلش میان اینجا یه سکه میندازن، میگن این سکه شانسمونه و قطعا میبریم. حالا بریم ادامه جریان رو براتون بگم. همین کازینو کم کم شد مرکز جذب اشراف اروپا. بعد هم پرنسس موناکو یه تصمیم تاریخی گرفت. گفت کسانی که اقامت موناکو رو داشته باشن پس مالیات هم نمیدن. خب همه پولدارا ریختن اینجا، دیدم بهترین جاست براشون. از طرفی چون مساحت این کشور فقط 2 کیلومتر مربعه، راحت تونستن همه چی رو تو حد لاکچری نگه دارن. اینجا فقط پول و هتل و کازینو و کشتی‌های لوکس حرف میزنن. بعد اومدن یه فکر دیگه کردن. اومدن سال 1930 به بعد توی موناکو مسابقات گرند پری رو شروع کردن و اینجا رو تبدیل کردن به ویترین سرعت و پول و همین یه تصویر لوکس از موناکو توی جهان وایرال کرد و بندرش به جای یه سری قایق ماهیگیری کم کم تبدیل شد به پاتوق یات‌های میلیون دلاری و کتواک ماشین‌های سوپر لوکس دقیقاً جلوی کازینو به سمت هتل پاریس. واقعاً انگار اینجا یه نمایش زنده روزانه است. و بهتون اینم بگم، این ماشینا رو خود کازینو مونت کارلو و هتل پاریس میچینن جلوی در، اینجوری یه جور به قول معروف کیوریتد لاین اپ میکنن، یعنی یه جور چیدمان با حساب و کتاب.
هر ماشینی اجازه نداره اینجا واسطه، یا خودت باید VIP باشی اینجا ماشینتو پارک کنی یا ماشینت. البته یه افسانه هم هست که میگن نصف اینها مال صاحباشون نیستن و رنته. حالا دروغش پای خودشون. نرهای دنیا می اومدن اینجا برای کازینو با یات‌هاشون و بعد چون خیلی ویو و منظره خوشگلی هم داره و آب و هوای خوبی هم داره، خب به تپ میموندن طولانی مدت اینجا. پس در واقع ثروت موناکو از کازینو و بدون مالیات بودن کشورشو، این لوکیشن خفن و این رویدادهای بین المللی موناکو رو کرد بهشت پولداران. اما جالبه، مگه میشه که یک کشوری فقط با یک کازینو تبدیل بشه به یک کشور ثروتمند؟ خب 1860 توریستای اشرافی اروپا دلشون میخواست قمار کنن. تو خیلی از کشورها هم قمار ممنوع بود یا محدود بود. موناکو گفت آقا اینجا آزاده، بیاین حال کنین، اگرم که تو کشورم اقامت بکنین مالیات هم نمیخواد بدین. خب به تپ اینجوری کلی پولهای خارجی اومدن تو کشورش. بعد از یه تایمی هم پرنس سوم موناکو با کریس کلی که اون موقع ها بازیگر مطرح هالیوود بود ازدواج کرد، که حالا داستان زندگی کریس رو در ادامه این برنامه براتون میگم، خیلی جالبه. این شد که همه سلبریتی های پولدارم عاشق اینجا شدن و به قولی بوی هالیوود توی موناکو هم پیچید. علاوه بر کازینو مونت کارلو، شبای اینجا حال و هوای اینجوری که میبینین هم داره، پارتی و عشق و حال روی یاتاشون و نایت لایف موناکو از این خبرها هم فراوونه. ما هم رسیدیم هتل و این ویو اتاق ما توی شب که این سکوت و آرامش و زیبایی رو دلم نمیخواد چشم رو روش ببندم و بخوابم. این هم از صبحونه هتل که به نظرم خیلی هم خوشمزه هم نبود. اول اومدیم بیرون از موناکو و یه جایی که یه ویو پانوراما به ما میده از دریاچه موناکو. بعد هم میریم که کازینوی مونت کارلو و موناکو رو توی روز ببینیم و اون مسیری که مسابقات گرند پری برگزار میشه رو با هم تجربه کنیم. اگه تا اینجای برنامه رو با من همراه بودی، منو لایک کن که کلی منو خوشحال میکنی و سابسکرایب یادت نره برای بقیه ویدیوهای خفنی که تو راه دارم. همین الان لایک کن، سابسکرایب کن. این جاده های اطراف موناکوه که خیلی معروفه به خاطر اینکه مسابقات فرمول 1 گذار میشه و اصلا من نمیدونم تو این پیچ و واپیچا و این جاده های تنگ چجوری اون مسابقات با اون ماشینای لوکس اجرا میشه واقعا. اما براتون بگم از داستان پرنسس موناکو. کریس کلی
که ستاره هالیوود بود، سال 1955 برای بازی در فیلم دختر روستایی جایزه اسکار بهترین هنرپیشه زن رو گرفته بود و همون سال دعوت میشه برای فستیوال فیلم کن و از هالیوود میاد فرانسه. ظاهراً از قبل خاندان سلطنتی کلی رو برای پرنس سوم موناکو کاندید کرده بودن و توی همون حوالی فستیوال فیلم کن از قبل قرار آشنایی رو در نظر گرفته بودن. وقتی که کلی میاد برای فستیوال فیلم کن، این آشنایی صورت میگیره و پرنس و کلی دل نصد دل عاشق هم میشن. حالا 18-19 سال بعد از ازدواج این دو نفر، گریس کلی با دخترش که حالا 17 سالشه و اسمش استفانیه سوار ماشینشون میشن تا ویلاشون که توی ارتفاعات کوههای موناکو بوده بیان به سمت کازینوی مونت کارلو. جاده ای رو دارن میان که 25 سال قبل از این تاریخ گریس توی فیلم آلفرد هیچکاک که توی این جاده فیلم برداری شده بازی کرده و با شرایط خیلی خاص و خلاصه. و متاسفانه امروز که توی همون جاده داره با دخترش رانندگی میکنه و میاد پایین، ناگهان سر یکی از این پیچا ماشینش منحرف میشه و به پایین دره سقوط میکنه و پرنسس موناکو بعد 24 ساعت که میره توی کما فوت میکنه، اما دخترش زنده میمونه. این داستان شایعات زیادی رو توی دنیا به وجود آورد و یه تراژدی خیلی غمگین بود برای هالیوود و یه جوری همه میگفتن اینجا تقاطع فیلم آلفرد هیچکاک با خاندان سلطنتی موناکو. حالا با هم ببینیم این وایب روزهای محوطه جلوی معروفترین کازینوی دنیا چجوریه. بچه ها میدونستین که به دستور خاندان سلطنتی موناکو اینجا هتل د پاریس رو ساختن و این هتل با داشتن رستوران‌های میشلن جز لوکس ترین هتل‌های اروپا محسوب میشه. برای اینکه قیمتش رو بدونی، قیمت هر یه شب اتاقش از $1350 تا شبی $30,000 بسته به اتاق و فصلش داره. مهمونای خب معروفی هم اینجا اومدن، مثلا خود پرنسس کلی که با ازدواج میکنه با پرنسس سوم موناکو میاد اینجا اقامت داشته و یا شان کانری یا جیم فوندا، همه اینا میان موناکو، میان اینجا. حالا یه اتفاق خیلی جالب و واقعی و خیلی معروف افتاده توی موناکو سال 1913. بهش میگن توهم قمارباز یا گمبلرز فلسی. چه اتفاقی میفته؟ توپ رولت، بازی رولت 26 بار روی رنگ سیاه وای میسته. یعنی هر دفعه قماربازا دور میز رولت واسطاده بودن، منتظر بودن، میگفتن این دفعه دیگه قرمزه، ولی بازم رو سیاه وای میسته و این وایرال شد تو کل دنیا و خیلی معروف شد. و تو هم بدون اگه اومدی اینجا، کازینو همیشه میتونه سورپرایزت بکنه. دیشب این تو پر سکه بود، شبا جمع میکنن دوباره تا شب اون همه سکه جاش مونده، دیشب جمع کردن. آره دیگه، شاید بعضیاش هم مونده. اینا شما بفر
من تا اونجا این پلیسا رو که دارین میبینین که دارن یه ماشین رو جریمه میکنن، این ماشین ها یه داستان عجیب غریبی پشتشونه. گاهن بعضی از این پولدارها برای اینکه ثابت کنن که حالا به دولت یا به خاطر اقامتشون یا به هر دلیلی اصلا میخوان شعاف کنن، میان ماشینشون رو یه جای عجیب غریبی پارک میکنن عمدن که پلیس جریمهشون بکنه و اون جریمه بشه براشون حالا مدرک و یا هر چیز دیگه. چه پلیس استیشن گوگلی دارن. از این پارک خوشگل داریم رد میشیم بریم ببینیم یه مغازه پیدا میکنیم که مموری کارت داشته باشه، مموری کارت دوربین بخریم. البته حالا اینکه اومدیم دنبال مموری کارت بعدم نشد. شاپینگ مال موناکو رو هم داریم نگاه میکنیم، اما بچه ها در جریان باشین که ما مموری کارت استی پرو رو توی نیس و کن هم گشتیم دنبالش رو پیدا نکردیم. خب بالاخره پیدا کردیم. یکم بندر موناکو رو قشنگ از بالا دید بزنین و حالش رو ببرین تا بعدش بریم کف خیابوناشو براتون بگم. از بندر هرکلیوس اینجا به این نام معروفه. بچه ها داریم میبینین که بندر موناکو پر از سوپر یات و مگا یات هاییه که وایستادن اینجا و دارن خودنمایی میکنن. اما گفتم مگا یات براتون بگم فرقش با سوپر یات چیه. مگا یات طولش از 60 متر بیشتره و از اولم مختص به ثروتمندا و خانواده های سلطنتی اصلا ساخته میشه. کلا یه هتل 5 ستاره شناوره دیگه، اینجوری میتونیم بگیم. البته بچه ها بعد مگایات یه دسته دیگه هم هستن بهشون میگن گیگایات. اونا باز داستانشون فرق میکنه، بالای 100 مترن. البته ناگفته نمونه افراد انگشت شماری هم در دنیا گیگایات دارن، مثل امیر دوبه یا آقای دیوید گفن که سرمایه گذار صنعت سینما توی هالیووده و فکر میکنم یه تاجر نفتی پولدار روسی هم گیگایات داره. بگذاریم براتون بگم که این یات‌های معمولی چند میلیون یورو قیمت دارن. حالا اونایی که جلوی موناکو لنگر میندازن بیشترشون بین 50 میلیون تا 800 میلیون یورو قیمت دارن. امکانات داخلش هم اگر دوست دارین براتون میگم. همونطوری که دارین میبینین استخر و جکوزی روی عرشه، هلیپد برای فرود هلیکوپتر، سینمای خصوصی و کلاب شبانه و پیست رقص که دیگه امکانات عادیه و گاهن زیردریایی شخصی و جتسیای لوکس هم دارن. بچه ها هر ساله یه مسابقه موناکو یات شو توی موناکو برگزار میشه که پولدارهای دنیا یاتاشون رو میارن اینجا که هم به رخ بکشن و هم قراردادهای مدل‌های جدیدش رو ببندن. خلاصه لایف استایلشون یه جوریه که کلاً گاهن 3 ماه تابستون رو توی یاتشون کنار سواحل ریویرا میمونن، بین ایتالیا فرانسه جابجا میشن
توی فستیوال ها و رویدادهای اینجوری شرکت میکنن و شبا هم مهمونی خصوصی میگیرن و با دوستاشون و دور و بریاشون پارتی میکنن. کلا اینجا خود موناکویی ها میگن اگر توی موناکو فروتن باشی کسی اصلا نمیبینتت. خلاصه لایف استایل اینجا بر این مبناست. خب بچه ها تا یه نگاهی به این نمایشگاه فراری با هم داریم میندازیم. اگر شما بودین چه رنگی میخریدین؟ زرد، سبز و یا قرمز؟ همه رنگ بندی ها رو داره. جلوتر هم یه نمایشگاه ماشین استون مارتینه، اونم رنگ بندی داره. برام بنویسین اگه شما بودین کدوم یکی این دوتا رو انتخاب میکردین و چه رنگی؟ اگر تا اینجای برنامه رو با من همراه بودی پس با یه دونه لایک منو در جریان بذار و سابسکرایب یادت نره که ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. بریم توی خیابونای موناکو بچرخیم و مسیر مسابقات گرند پری معروف دنیا رو ببینیم. برخلاف همه مسابقات دیگه دنیا داخل همین خیابونهای باریک و پرپیچ و خم موناکو برگزار میشه. به همین دلیلم خیلی متفاوت و خاصش کرده. همه اون آپارتمان ها و خونه هایی هم که داریم میبینیم مسلطن به پیست مسابقه و از خونه خودشون کافیشون رو میخورن و آبجاشون رو مینوشن و مسابقه رو نگاه میکنن، لذت میبرن. این مسابقه طولش 3300 کیلومتره، یعنی 78 دور راننده ها باید دور بزنن و 19 تا هم پیچ تند داره که یکی از پیچاش رو فقط میشه با 45 کیلومتر بر ساعت رد کرد. برای همینم به فرمول وان موناکو لقب کندترین و کوتاه‌ترین مسابقه فرمول وان دنیا هم دادن. البته تو خیلی از قسمت ها تا 300 کیلومتر هم گاز میدن راننده ها، ولی به خاطر اون پیچه این لقب رو بهش دادن. همه این شرایطی که بهتون گفتم، این باریک بودن خیابون ها و به قولی این پیچ های تند باعث شده که مرحله کوالیفاینگ قبل مسابقه توی مسابقه مهمتر از مسابقه اصلی باشه و یه جورایی مشخص کننده نتیجه است. حالا گفتی یعنی چه؟ یعنی اینکه چند روز قبل مسابقه راننده ها با هم مسابقه میدن و هر کسی که اون روز توی کمترین زمان این 78 دور رو بزنه نفر اولیه که روز مسابقه میتونه استارت بزنه. به تبع توی این خیابونای تنگی که اصلا امکان سبقت گرفتن وجود نداره، پس کسی که اول استارت میزنه در نهایت برنده نهاییه دیگه، چون این مسابقه فرمول وان مثل بقیه فرمول وانای دیگه نیست. تو اونای دیگه اگر نفر دهم هم باشی استارت بزنی با یه استراتژی خوب تو رانندگی تو 2 تا سبقت به موقع میتونی خودتو برسونی، ولی توی موناکو همچین چیزی امکان پذیر نیست. حالا یه چیز دیگه بهتون بگم که همین حاشیه‌ای که شما دارین میبینین یات‌ها و سوپر یات‌ها و به قولی مگا یات‌ها وای میستن و از عرشه کشتیشون مسلط به پیست فرمول وان مسابقه رو میبینن و لذت میبرن. یعنی توی اون روزهای مسابقه اینجا واقعا تبدیل میشه به یک شوی لاکچری از هر نظر. یه چیز خیلی جالبتر، یه ویژگی خیلی جالبتر هم گرند پری داره، اینه که چون برای توقف ماشینی که خراب شده جا نیست، میان از یه سری جره ثقیل‌های سریع بالا بر استفاده میکنن که دورتر از پیست واسادن و آمادن که اگر ماشینی خراب میشه سریع از بالای این دیوارهایی که برای پیست کشیدن و یا از هر مانعی خلاصه ماشین خراب شده رو وسط پیست بیارن بیرون.
ساخت و ساز این پیست هم هلوش از 6 هفته قبل مسابقه شروع میشه تا 3 هفته بعد از مسابقه. یعنی در واقع یکی از طولانی ترین تایم ها رو داره برای برگزاری مسابقات فرمول وانش، که البته خب در واقع به خاطر شرایطیه که مسابقه برگزار میشه توش. اما یه چیزی که داره برای من جلب توجه میکنه این آسفالت های کف خیابونه که من خب دارم با هلند مقایسه میکنم. هلند خیلی آسفالت ها تر و تمیز و مرتب و ایناست. اینجا به عنوان یکی از کشورهای ثروتمند و لاکچری دنیا این چه وضع آسفالت کف آقای پادشاه موناکو. از حق نگذریم، هلند اگر که مالیات سنگین میگیره خب آسفالتاش اصلا قابل مقایسه با اینجا نیست. اصلا این مدلی ما نمیبینیم تو هلند. حالا بریم سراغ اون برج بلندی که براتون گفتم و نمای برج رو دوست دارم که بالا بهتون نشون بدم که ببینین دقیقاً در مورد چی میخوایم صحبت بکنیم. در مورد گرونترین برج دنیا حرف بزنیم که پاند هاوسش که طبقه آخر این برجه که دارین الان روبرو میبینیدش 3500 متره و از طبقه سوم شما با یه سرسره میتونین بیاین برین توی استخر و اینکه گرونترین آپارتمان دنیا هم هست در واقع. و ایشون هم آقای فانجیو، راننده آرژانتینی افسانه‌ای که 5 بار قهرمان فرمول وان دنیا شدن. رفقا اینم از ویدیوهای موناکو. امیدوارم که منو سابسکرایب کرده باشین، ویدیوهای بعدی رو از دست ندین و اگر توی این مسیر همراه من بودین یه لایک کوچولو منو کلی میتونه خوشحال بکنه. در ضمن نظرت رو هم در مورد موناکو حتما برام کامنت کن. تا ویدیوهای بعد.